سلام دوستای خوب و نازنین، چطور هستید؟ جون من جور اولشون بخیر، اوقاتایشون خوشه. خدا را شکر که جور هستید دوستا. خدا را شکر که شما را همیشه در پای ویدیوهای میگرنم، کامنت های زیبایشون را گوش میکنم. دیگه خواستم که امروز یک کوکو درست کنم، شما را قد از این برنامه شریک کنم. همین مواد لازمیشه دیگه. اینجا 2 قاشق آرد ساده، دیگه اینجا نصف قاشق مربا خوری فلفل سیاه، کمتر از نصف قاشق پودر آبشنه، 1 قاشق مربا خوری نمک، 1 قاشق کست زردچوبه در اینجا کشتم. اینجا 1 دانه زردک یا اویج، 1 دانه بانجان سیاه، 3 دانه کدوی سبز، دیگه 1 دانه فلفل دلمه که مخشر خالی کردم، نیم دانه سیره، 2 تا فلفل تنده، دیگه 2 تا تخم مرغ در اینجا. امیدوارم که شما خوششون باید دوستا. تشکر که همیشه بیننده برنامه هستید، تشکر که همیشه مرا حمایت منین، کامنت های زیبا برای من میدین که مرا تشویق کنید که ویدیوهای خوبتر و بهتر برایشون جور کنم. دیگه اینا دوستا بریم طرفی طرز تهیه شی. دیگه ما تمامی از این سبزی ها را راندنم در اینجا. در قدم اول امی سیر را قدم دی ریزش راندنم که دلای غذا دیده نشنه. یعنی از سیر از ما شما تا آخری برنامه را قد از ما باشین دوستان. کسایی اگر غذای رژیمی خواسته که مثل از من اگر قند خونش بال بود میتونه از این سبزی ها استفاده کنه، برایش جور کنه، نوش جان کنه. امیدوارم که برایش مفید باشه. دیگه دوستان ما میرقم رندنم، شما قد از ما باشید. با اینجان رنده شد. این حالمی کدو سبز را ما قدی پشت رندنم خوبم تر نازک شده، کوچیک شده ما انتخاب کدم آوردم. دلمه را رنده کدم دوستان. همش سبزیجات دیدن فلفل تند رو گرم رندن. ما تون غذا تون دوست دارم، همیشه غذاهای تون جورم دوستا. همه موادها رنده شد. بعد ما میدن تخم مرغ میدنم. تخم مرغ که میده کدوم اینالی همه موادهایش که داشتم بخیر اضافه نمده سرشی. موادهایش دفعه اول همهش اضافه میشه دیگه که از یک در روی اجاق در یک دفعه موره دیگه. نیه که مرحله باشه. که امیدوارم که خوش مانده باشه، شما برایش جور کنید دیگه. ای را مخلوط نموریم طرف اجاق گاز. خب دوستا امی مایتابر اشتم روغنم کم در مقدار لازم اضافه کردم، یعنی مقص بسم دیگه. نالی ما امی موادهایی که داشتیم بخیر اضافه نیم. مایتابر خوب داغ باشه دفعه اول چی دیگه. شما بخواستید جور کنید ریزه برده خوب دگان ظرف میتونید قالب بزنید دیگه. ما امی رقم 1 تکه جورنم برده خوب. خوب اینطور دیره 1 تکه منم اینطور خوب تمام جایشه برابرش نه.
دوستا سرپوش نداره دیگه. ما اینالی اینجی نیدم که دنیر میلون بساشی اندازه 5 دقیقه دیره میتر میلون که اینال زیرش کم مونم که خوب و طرفش پختش نه من بخار بیده. اینجا هم هسته شیر گرم کدوم ما همیشه در خانه ماست جورنم دیگه. این شیرم گرم شده ایرم زیرش خاموش کنم که یخش نکم کم بخیر ماسم جورنم دیگه. متقد از ما باشید دوستا بعد از 5 دقیقه سر منیم که همی کوکوی از ما چرخم شه. به نظر میسته که خوب زرد شده دوستا. یاد چون نده ما این چیز زرشتم یادم رفته همیدم که دنیر در زیرش اشتادم اینالی را حالم تکان دیدم دارکست در داخل ازی بشقاب میگرم دیده اوش توبیل جینو پس همیده اوش رمیلم دیگه. ما روغن موغن نمیزنم همیت کم روغن برای دیگه هیده اوش خوبش پختشتم یعنی ده اوش رمیلم دیگه. اینجا دم کدنیم نمیلم سرشرم سرپوش ننم تا همیتر خوبشی پختش نه. دوستای خوب و نازنینی منه کوکوی از ما آماده شد دیگه. جای تک تک شما خالی. امیدوارم که از این ویدیو خوش آمده باشه. اگر خوش آمد بازم خواهر خره حمایت کن. تشکر منم که از هر جای کره خاکی بیننده برنامه از مستید مرا همیشه تشویق منید. یک جهانی سپاس از شما دوستای خوب و نازنین. تا برنامه دیگر تا ویدیو دیگر خدایا رو نگهدار شما. خداحافظ.